تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بعدد ما احاط به علمه. اللهم صل على محمد و آل محمد. الهی انطقنی بالهدى و الهمن التقوى. از اول قرآن به لطف الهی و فضل الهی از اول قرآن آیه به آیه تلاوت شد، ما هم هر آیه رو تفسیر کردیم. اسمش هم گوشیم تفسیر قطره‌ای. رسیدیم به جزء 29 سوره مزمل و الان آیه آخر. این آیه آخر سوره مزمل حدود 8 سطر 7 سطر یا 8 سطر، آیه بزرگیه ولی من فشرده انشاءالله تفسیرش خواهم گفت. آیه رو بشنوید. ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل و نصفه و ثلثه و طائفة من الذین معک والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. خدا میدونه که تو، پروردگارت میدونه که تو و گروهی از کسانی که با تو هستن و ایمان میارن نزدیک به دو سوم یا نصف یا یک سوم شب را بیدارید. چون اول سوره قرآن به پیغمبر دستور داد که قم اللیل، اول سوره مزمل و آخر سوره مزمل، اول آخر به هم تطبیق میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها المزمل، ای جامه به خود پیچیده، ای پیغمبری که لباسی دور خودت پیچیده یا لباس نبوت پیچیده، قم پاشو. نبوت با انزوا نمیزده، با گوشه گیری کنار گذار، با استراحت دیگه نمیزده، باید پاشی شبا پاشو، یه مقداری بخواب، مقداری پاشو. حالا چه مقدار پاشم؟ نصف شب و نیمی از شب، اون قص یا کمتر از نیم، او زد یا بیشتر از نیم. اصل نیمه شبه، حالا مقداری از نیم بیشتر یا مقدار از نیم. دستور به سرخیزی و نماز شب و تلاوت قرآن به نحو ترتیب، این دستور اول سوره داد. حالا دستوری که آمد، پیغمبرم به دستور عمل کرد. خدا میگه خیلی خوب، ما دستور دادیم شما عمل کردید، ما میدونیم شما عمل میکنید. ان ربک یعلم، خدا میدونه که تو نزدیک به ثلث لیل، دو سوم شب، نصفه و نصف شب و ثلث یا یک سوم، دو سوم، یک سوم یا نصف شب و بیدار میشی. خداوند شب و روز را اندازه‌گیری میکنه. والله یقدر اللیل و النهار علم ان لن تحصو. خدا میدونه که شما نمیتونید. الان حالا ساعت هست و دقیقه و ثانیه رو شما کنه، ولی خب اون زمان که ساعت نبود، بالاخره میگفتن حالا نیمی شب، کمتره بیشتره. میگم اگه گفتم نیمی از شب یا کمتر یا بیشتر، شما دقیق که نمیتونید حسابش بشید، حساب دقیقش دست خداست و شما هم حساب دقیق نمیتونید. هر چی بود بود، یعنی من میگذرم، یعنی خیلی میخواستم آزاد باشید. علم ان لن تحصو، خدا میدونه که شما دقیق نمیتونید شب و نصف شب و دو سوم و یک سوم و نیمه شب و اندازه گیرید. فتاب علیکم، خدا بر شما لطفشو برمیگردونه. همون مقدار که پاشدید بسه. فقر و ماتای از سر من القرآن، همون مقدار که میتونید از قرآن بخونید، که امام رضا علیه السلام فرمود این ماتای از سر معنیش اینه که چه مقدار با خشوع و صفای دل میتونید بخونید.
یعنی به خودتون تحمیل نکنید. ما تیسر هرچی میسوره، تیسر این میسوره شدنیه. در حفظ قرآن هم اگر تیزهوشید قرآن حفظ کنید، اگر ذهنهای عادی دارید فشار به خودتون نگیرید، به خصوص بچه های کوچولو رو فشار نگیرید که قرآن حفظ کنن. ما تیسر هرچی روونشونه، هرچی آسونه. حفظ قرآن یه ارزشه، اما ما تیسر اگر میسوره. بالاخره انسان شرایطش مختلفه. علم سیکون منکم مرضا. بعض شما مریض میشید، آدم مریض نمیتونه دو سوم شب یا نیمه شب و نیاز به استراحت بیشتر داره. بعضی از شما مریضید و آخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل الله. یه عده مسافرید، سفرهای تجارتی دارید، برای کسب و کار میرید. آدم مسافر به خاطر و به خصوص سفرهای قدیم که پیاده روی بود و نه و یا با حیوان چهارپا بود، بعضی ها سفرهای تجارتی دارید نمیتونید دو سوم شب یا نصف شب و بیدار بمونید. بعضی ها مریض هستید نمیتونید. و آخران یا قاتلون فی سبیل الله، یه جمعی تو جبهه هستید، تو جبهه نمیشه دو سوم شب و عبادت کرد، روز نمیشه آدم بجنگه دیگه. بنابراین چون شرایط فرق میکنه، بعضی مریضن، بعضی مسافر سفر تجاری دارن، بعضی سفر رزمی دارن، چون شرایط مختلفه. من دیگه دقیق نمیخوام از شما که همشه حتما دو سوم یا یک سوم، هر چه میتونید. فقر و ماتایی از سر من قرآن توی آیه دو منطقه گفته فقر و ماتایی از سر منوشه. قرائت قرآن خیلی مهمه که توی آیه دو بار گفته فقر و. خب دیگه غیر از نماز، اقیم الصلاة، آتو الزکات، قرآن بخونید، اقامه نماز کنید، به فقرا کمک کنید و اقرض الله قرضا حسنا، به مردم وام بدید یا انفاق کنید. بعدم میگه و ما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه، هر کار خیری بکنید که پیش بفرستید روز قیامت او کار خیر رو میبینید، یعنی حرام نمیشید، این خیر قیامت رو میشه. خدا خیر به شما میده و اعظم اجرا، اجر خیری بیشتر به شما میده. استغفار کنید. یه وقتم حالا اگر هم رزمنده بودید، هم نماز شب خوندید، هم وام دادید، هم نماز خوندید، هم زکات دادید، بازم فکر نکنید بی‌نیازید، بازم باید استغفار کنید. انسان هیچ وقت از استغفار، گاهی وقتا مثلا میگه نه من جبهمو که رفتم، نماشم که خوندم، دیگه برای چی بگم استغفار کنم. خدا به کسانی میگه واستغفروا که رزمنده بودن، نماشم خوندن، به مردمم وام دادن، فقرار هم سیر کردن، نمازم خوندن، قرائت هم هاش تونستن، قرائت قرآن داشتن، در این حال پایان اینا بازم میگه واستغفر الله، استغفار کنید. بعدم برای تشویق گفته ان الله غفور و رحیم، استغفار شما بی نتیجه نی، من شما رو میبخشم. از جغرافیایی آیه آدم لذت میبره. من اخیراً چیزی که خیلی برام قشنگه، یعنی جلوه کرده دل منو برده، این جغرافیای قرآنه که چقدر اسلام دین جامعیه، از عشق شب گرفته تا جهاد روز. توی آیه عشق شب جهاد روز، از رابطه با خدا نماز تا رابطه با مردم زکات و وام دادن، آیه تجارت و آیه رزم، این هر دو گفته. گفته یه عده هستن و آخرون یضربون و آخرون یقاتلون. یه عده روز زمین را میرن برای تجارت، یه عده روز زمین را میرن برای جبهه. یعنی تجارت جبهه ای درست هم هست. داره میگه کسی برای خرجی زن و بچهش کار بکند، الکاد و لعیاله کالمجاهد فی سبیل الله، کسی که بیار و بیحال و تن پرور نباشه، بره خرج زن بچهش تلاش کنه و تلاش هم درست باشه، یعنی کم فروشی نکنه، اختلاس نکنه، کم کاری نکنه، سرم بندی نکنه و درون فروشی نکنه، این کسی که این رقمیه کل مجاهد فی سبیل الله. اینجا هم هر دو رو پلو هم گذاشته. در حدیث داریم الکاد دل ایاله کل مجاهد، در قرآن هم داریم آخرون یقاتلون، آخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل الله. من فضل الله یعنی خرج زن و بچه. عده‌ای برای درآمد میرن، عده‌ای برای رزم میدن، هر دو رو پلوان گذاشته. این جامعیت قرآن خیلی قشنگه. خب در اسلام میگن ما تیسره، توی آیه دو بار گفته فقر و ما تیسره، چی میتونید. ده جای قرآن، یازده جای قرآن میگه به شما تکلیف های قرآن فشار به شما نمیاره. یکی همین آیه میگه چون در سوره مزمل
گفتم نصف شب، نیمی از شب، کمتر از نیم، بیشتر از نیم، خب ساعت دقیق که عرض نمونه، چون خدا میدونه به شما سخته، میگه حالا لازم دقیقه دقیقه دقیق بشه، دقیقه دقیق. مثل که دکتر میگه این قرص رو بین غذات بخور. حالا بین غذات معناش نیست که اگر بشقاب برنجه مثلا سی تا قاشق توشه، خطکش بیاریم 15 تا ایور، 15 تا ایور قرص وسط 15 تا قاشق بخوریم. دکتر که میگه وسط غذا قرص بخور، این میخواد بگه حالا دو تا قاشق ایورتر، دو تا قاشق اوورتر. آخه به کسی گفتم که این قرص رو، دکتر گفته بود وسط غذا بخور، این فکر کرده بود یه وسط، وسط عقلیه که باید مثلا 30 تا قاشق و 15 تا ایور، 15 تا ایور، این 15 تا رو که خورد قرص بخور بعد 15 تا. این وسط به این معنا نیست. خدا میگه که من گفتم وسط شب، یعنی نیمی از شب، کمتر بیشتر، ولی خب ساعت دقیق نخواستم از شما. این یک آیه. یه جا دیگه میفرماد که عرض کنم به حضور جناب عالی که الان خفف الله عنکم، چون شما ضعیف هستید کوتاه اومدیم، یعنی قانون خودمون سبک شدیم که به شما آسون بشه. یه جا دیگه میگه اعدو لهم مستطعتم، هستی استطاعت دارید خودتون آماده رزمی داشته باشید. یه جا دیگه میگه من استطاع، اگر مستطیع هستید بدید مکه، نمتونید نروید، اگر امنیت سلامت بودجه ندارید نه. لا یکلف الله نفسا الا وسعها، آیه دیگه میگه لا یکلف الله نفسا الا ما آتاها، الا وسعها یعنی چقدر جون داری، الا ما آتاها یعنی چقدر پول داری. دو تا آیه داریم، لا یکلف الله نفسا الا وسعها، لا یکلف الله نفسا الا ما آتاها. الا وسعها یعنی چقدر جون داری، الا ما آتاها یعنی چقدر امکانات داری. آیه دیگه داریم فمن کان مریضا او علی سفر فعده من ایام اخر، ما رمزو گفتیم روزه بگیر، اما اگه کسی مسافر یا بیماره روزشو بخوره بعد غذا کنه. آیه دیگه میگه ولم تجدوا ماء فتیمم، آب نبود تیمم کن. یرید بكم الیسر، خدا نمیخواد به شما به درد سر بیفتید. آیه دیگه میگه لیس علی الاعمى حرج ولا علی المریض، ما گفتیم بره جبهه، آدم نابینا، آدمی که لنگه، این جبهه بش نیست. در قرآن موارد زیاد و نمونه هایی داریم که تکلیف ما را یتاق نیست، هر چی میتونه. خب علم خدا به حالات بندگان این انگیزه یه بره کاراست. ان ربک یعلم انک تقوم، خدا میدونه که تو داری فامیشی نماز شب بخونی. همین که بدونیم خدا داره میبینه، خب بدونیم خدا میبینه، این انگیزه میشه که کار بکنیم. وزنه وردارا چون میبینن که مردم دارن میبینن، همین نگاه مردم این انگیزه میشه که این وزنه رو بالا کنه. شما اگر رفتی تو استخ، دور استخ نگات کردن، شیرزه رو زیر آب طولش بدی، چرا که میبینن. ما بدونیم خدا میبینه، این انگیزه که این کار انجام بده. یکی از برکات عبادت شبانه و نماز شب اینه که تنها خدا از او آگاهه، دیگه مردم نمیبینن، دیگه دور از ریا و تظاهره. پیغمبر خدا هم طبق دستور عمل میکنه. اول سوره مزمل، اول سوره مزمل خدا گفت نصف شب، کمی بیش کمی. پس اینجا میفرماد خدا میدونه که شما ثلث سوره لیل نصفه و ثلثه، چون اول سوره مزمل میگه دو سوم، یک سوم، ببخشید اول سوره میگه نصف شب، بعد میگه کمی بیشتر از نصف یعنی به سمت دو سوم، یا کمی کمتر از نصف یعنی به سمت یک سوم. اول میگه ملاک نیمه شب، بعد میگه کمی بیشتر یعنی برو به سمت دو سوم، کمی کمتر برو به سمت یک سوم. چون خدا ایرقمی دستو داد گفت قوم ایرقمی، پیغمبرم طبق دستور عمل که ولذا میگه خدا میدونه که تو و طائفتون من الذین معک، تو و یه مش مؤمنین که با تو هستن همینطور انجام میدید. ادنا منسل، ادنا یعنی نزدیک دو سوم، نزدیک نصف، نزدیک سوم، طبق دستور عمل میکنه. خب خداوند در مقدار عبادت شبانه انسان آزاد گذاشته که مشتری بیشتری داشته باشه. سحرخیزی از سیره اصحاب پیغمبره که والذین معک، قرآن فرمود که و طائفتون من الذین معک، گروهی از مؤمنین که با تو هستن. خب اقامه نماز و تلاوت قرآن بهترین آداب شب زنده داری است. تکالیف الهی آسانه و انسان به مشقت نمیفته. ارتباط با خدا و تلاوت اون هر دو در هر حال لازمه، حتی در بستر بیماری یا در جهاد. میگه در بستر بیماری هم نگو من نمیتونم، فقر و ماتایی از سرش میتونی،
در جبهه هم نگو من تو جنگم، هر چی میدونی، یعنی از نماز و قرآن فاصله نگیر. سر امام حسین رونه قرآن خون، یعنی چه؟ یعنی اگر سرم از تنم جدا بشه، سرم از قرآن جدا نمیشه. امیرالمومنین میدونست شهید میشه مسجد کوفه، رفت. یعنی اگر سرم بره من از مسجد جدا نمیشه، سرم بره از نماز جدا نمیشه. فقره و ماتای است. کسب مال حلال فضل خداست، میگه یبتغون من فضل الله، یه عده سفرهای تجارتی که میرن سراغ فضل خدا میرن، فضل خدا این درآمد حلال فضل خداست. درسته شما یزربون فی الارض، شما تلاش میکنی، اما ممکنه شما تلاش کنی چیزی گیرت نیاد. اگر تلاش کردی نگو من سفر رفتم پول پیدا کردم، بگو من سفر رفتم خدا داد امکانات زندگی لطف خداست، گرچه با تلاش شما باشه. یکی سفر تجاری کنار سفر رزمیه پیداست اهمیت تجارت در اسلامه. بعد میگه قرضن حسنا، قرض حسن قرضی است که سرعت بدیم، یعنی لفتش ندیم هی 10 بار بیاریم ببریم. قرضن حسنا یعنی قرضی که سرعت داشته باشه، خلوص داشته باشه، منت نداشته باشه. خب بعد میگه هر کاری بکنید از خیر روز قیامت میبینید، پیداست بهترین نمونه خیر همین نماز و قرآن و کمک به مردمه که روی اینا گذاشته خیر. کارهای خیر نزد خدا محفوظه، ابن تجدوه عند الله، و پاداش چند برابر داده میشه، هو خیرون و اعظم و اجرن. در این حال هیچ که خودشو از تقصیر و قصور دور نبینه، نگه حالا که من وام دادم و جبهه رفتم و چه کردم و چه کردم، پس دیگه آدم خوبیم، بازم فاستغفر الله و خداوندم هم میبخشه هم مهربانه، غفور است و رحیم. یعنی گذشته خدا همراه با مهربانیه، چون گاهی وقتا کسی رو میبخشن از زندان آزادش میکنن، عفوش میکنن، اما دیگه دوستش ندارن. خدا هم میبخشه هم دوستت داره، غفوره، میبخشه، رحیمه، مهربانم هست. و خداوند آمرزش رو تضمین کرده، گفته استغفار کن خدا غفوره. یعنی تو اگر استغفار کنی از نهایی من شک نداشته باش، من حتما غفورم، خیلی هم غفورم، کنار مغفرتم رحمم میکنم، مهربانیم میکنم. خب سوره مزمل تمام. خدای تو به حق محمد و آل محمد توفیق نماز آگاهانه، عاشقانه، عارفانه، تلاوت همراه با تدبر، وام به مردم دادن و کمک به دیگران همراه با اخلاص بدون منت و تظاهر و ریا، استفاده از این سفره معنویت را نصیب ما بفرما و روز به روز بیشتر بفرما و ما را از این برکات محروم نکن. سوره مزمل تمام. و السلام علیکم و رحمت الله.